ماندانا جان این چندمین باره که اومدی پیش من میکاپ شی؟ سالگرد ازدواجم، تولد بیسان، تولد خودم، از دستم در رفته تعدادش. چه میکاپی میخوای برات بزنم؟ یعنی سوال همیشه میپرسی، منم میگم همون که همه خوشگل تر میشم. ببین خاله دامادم دیگه. ماندانا جون جونم. تا بار به این فکر کردی که صفحه اینستاگرامتو ببندی و دیگه هیچ فعالیتی نداشته باشی؟ خیلی وقتا خیلی بهش فکر میکنم ولی نه، من نمیرم اینجا چون فالوورام عاشقمن. تا اینجا میکاپتو دوست داشتی؟ مثل عروسا میکاپ هم کردی؟ اون آهنگ هست میگه پنجه آفتاب که میگن همینه، آینه بیارین خودشو ببینه، همونم بذار. مگه تو عروسی؟ خاله دامادم دیگه، از عروسم عروس‌ترم. نه خیلی خوشگل شدی ولی باز که لباس سفید پوشیدی. بابا کی گفته فقط عروس باید لباس سفید بپوشه؟ من عاشق رنگ سفیدم. چی بگم والا؟ پنجه آفتاب که میگن همین